الحمد لأهله والصلاة لأهلها اما بعد. امروز میخواهم در این مجلس متبرک برای شما بر موضوع عصمت قرآن کریم گفتگو میکنم. قرآن کریم و مبارک کلام رب العالمین است که بر ذات محمد صلی الله علیه و سلم نازل شد که رتبه این کتاب بلندتر است از جمله دیگر کتبهای سماوی، زیرا کہ خالق کائنات عہد دادا است کہ حفاظت این کتاب بذمہ ما است. چنانچہ در قرآن شریف فرموده است انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون. البته ما قرآن را خون نازل کرده ایم و ما هم او را قطعا محفوظ خواهیم داشت. برادران محترم، قرآن کریم آن کتاب است که سرچشمه رشد و ہدایت، منبع اسرار و حکم، خزینه رحمت و برکت، ذخیره حکمت و عصمت، معدن احکام شریعت، فارق حق و باطل است. بھائی ہما جل مجدہ در مدح کتاب در اظہار شرافت اعلان فرمود ان هذا القرآن یهدی للتی هی اقوم. نیز مقام ای کتاب بدر فضیلت ای کتاب سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم بزبان خویش با تفصیل بیان کرده است. چنانچہ امام ترمذی در سنن خود نقل کرده است بر روایت حضرت علی فرمود کہ شنیدم سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کہ ان قریب عظیم ترنگا مدر پیش آئے. گفتم یا رسول اللہ چه صورت باشد؟ از خلاصہ ہنگامہ. فرمود کتاب الہی، زیرا کی در اخبار سابقہ و حالات اقوام آئندہ بیان کردہ می شود و نظم و تصمیم امور بین شما نیز در او موجود است و او است که قاطعانہ تصمیم می گیرد. حضر و مذاق نیست. ہر کسی از روی نافرمانی آرا ترک کند خداوند او را ہلاک می کند و ہر کس آرا ترک کند و بجائے دیگر ہدایت یابد خداوند او را گمراہ می کند. گر تمی خواهی مسلمان زیستن، گر تمی خواهی مسلمان زیستن نیست ممکن جس بقرآن زیستن. و آخر دعوانا بہت اچھے ماشاءاللہ.